راستی میتونم چند دست مقصود رو بگیرم؟ آقا سلام، ظاهرا شما فرمانده پیشبرگاه. چه عجب، یادی از ما کردی. برای احوال پرسی اومدی. خیلی ممنون. اهل احوال پرسی نبودی؟ یه مجوزم برای تهیه گزارش تو عراق میخوام. نمیشه، خطرناکه. باید خواهش کنم. یه سرنخایی از داوود پیدا کردم. یکی پیدا کردم که تو عملیات آخر با من و داوود بود. شاید بتونه کمکی بکنه. ولی تو که گفتی اون شب داوود من با تو نبوده. دست در نکن. ببخشید من میخوام برم چمچمال. چجوری باید برم؟ چمچمال؟ آره چمچمال میخوام برم پیشمرگا. پیشمرگا؟ نزن هستا دستاتو بذار پشت سرت. پژمرگی؟ ها؟ نه. پژمرگی؟ نه اینو چیزی ندارم. ای با چی میخواستی بریم اونجا؟ ها؟ جواب دار. زوکا برای دیدن یه دوست. نام؟ اسمش بار آخر پرسن. نواش ها؟ هیوا ببینم جاسوس بسیاری ها؟ نه. با او چه کار داری؟ دوستم حالی نمیشینم. الان حالی تکنم. یک دو این هم امانت من.
ببخشید جاسوس بسی همه جا هستم بگره چیه؟ فیروزه به پوش خوش تیپ میشی باره من برای پشمرگاه آزوغه میبرم پوشاک قضا ناراحت نباش من دوربینت وقتی فرمانده تایید کرد بهت میدم باره چی بوا؟ همه چی بوا؟ ها؟ بابا ما تیوشت خیبو من بکشتن با لبر خاطی گتنی دو دی پیش مگه کی بشه دنیا و خوشی ببینن چی شده؟ هیوا کجاست؟ باید همین اطراف باشه داخل خیمه ها رو ببین توشید هیوا بدویم ناگرید منو یادت میاد سومار جنگ تن به تن میدون مین انفجار تو منو نجات دادی یادته منو نجات دادی آباد ما یه نقطه مرزیه نزدیک به ایران کاگیوا وضعی زۆر خراپە خەریک کامرێ چه؟ گاجی ای وای این خونریزیش زیاده باید ببریمش بیمارستان ام برادر چیه؟ حالا کاگیوا چی؟ کوان بۆ نایەن بیمەن نه چرا رفتن هیوا چی یەکەی؟ تۆ نازانی ئێمە چین و لەکوێین؟ هیوا خزماتی بخە ئەولاوە کاتی خۆی پێم وتی ئەو کوڕە مناڵەمە هێنە وێرە تووشی سەرێ شەمانەکە هیوا ئەمەی تۆ ئیکەی شوێنەکەمان ئاشکرا ئەبێ و هەمووان لە ناوەچین هیوا من لێرە فەرمانتەم ئەوەی لێرە ڕۆیە بێ من بڕیار بم تۆ نازانی ئێمە بەرامبەر سوپای بەعسیەکان لە ئینزاراین لەمە تێگەی تێگەی هیوا ئەوە چی بوو؟ چییە؟ کاگیوا الله يخليك الله يخليك خاطر الله دایشا کنه خاطر الله کنه خاطر الله بایستا خاطر الله تو جنگ منو دشمنتو نکشتی حالا بخوای یه اسیر رو بکشی
پدری آزاد قبل مرگش اونه به هوا سپرده، میخواست براش پدری باش. بیا دوربین تو بگیر، پیش داداشم بود. هیرش برادرته؟ هرچی زودتر فردا برین کاراتو تمام کن. اینجا خوب نیست برای تو، خیلی خطرناک. من راستش خبر گرفتن گزارش نیومدم. همیشه فکر میکنم چونمو بده کار تو هم. خیلی دلم میخواست دوباره ببینمت. در ضمن حتما باید برگردم اون منطقه‌ای که تو منو نجات دادی. اون شب تو اون عملیات داماد ما شهید شد. جنازه‌ش هم هیچ وقت بر نگشت. نزدیکترین دوستم بود. هنوز اون منطقه به دست بعثی‌ها است. شاید اگه با استخوناش برگردم هم من هم خانواده‌اش کمی آروم‌تر بشیم. یوسف رازم تمام ببرم گرش لیره نیا. اینجا باشه کاگیوا باشتر نیه خودوی شبکی دوای تو بیری چطور دو روز که جمعه آهنگ خوشکته بیرم نتوتو از رازاون بوی شیهه من اشتشی بکم. جامین ما بس مونیه لا انکاب مینی تو بسر چاو من او بوکم مالا من ما بس مشتش که يرشي براو خلق سيزول لسركن الان لم وضعي بباريا من باري لشوي دزكنا من فکر میکردم عربی. مثل اینکه کلا آدم کم حرفی هستی ها؟ بعضی وقتها که نگرانم فکر میکنم دیگه دهنم باز نمیشه. به خاطر برادرت یه چیزایی شنیدم. فکر میکنی جاسوس بعثی آساره؟ حکم خائن مرگه به خاطر خون بابام. هنوز که ثابت نشده نمیشه قضاوت کرد. کاکیوا اگه اجازه بدی من دیگه مزاحم نمیشم، میرم. خبری شد برمیگردم. یالله
سلام. باشه دی چی بکنم چاره؟ ترهیله کاکا هیوا هستم بخیر بیتو بخیر بیتو کاکا جا کاکا هیوا چون شو هیوا که باشه رسم گرا چی؟ رسم گرا چشم. لیلا بوستا کاکا لسلاجه که هیچ من نیا این خواهرتون خیلی دل رحمه. کچی خالمه فقیره لبر چای خوی همون کسو کارکیان کشت شما فارسی بلد نیستی؟ کامل متوجه میشم اما روم خجالت میکشی. بعد از بمباران حلبجه بخیر بیتو کاکا هیوا به قربان بابا چیزی شده؟ به خاطر عروسی خواهرمان من هم امروز سر کار کلی نگران بودم. خم چیشه؟ چیشک؟ سبکا باکا اهم ککم مامو سیرکه
من ایتی گورم جنم هی منالم هی أبو كوكا بس يا أخوة بخير بيت وكاك هيوا بخير بيت قلت شين بخيراتني ميانا كمان أكيد وافس فرمودانش نسا چاتم باينم ببخشید شما را ناراحت کردم کاکی واسطگر شما ببخشید که من تو این شرایط مزاحمتون شدم. من این وسایلم رو جمع کردم، با اجازت دارم رفع زحمت میکنم. شما اگر نبودی وضع از این خرابتر میشد. دست درد نکنه. حتی مثل پدرم از ما نگهداری میکرد. پس از بچگی بزرگ شده. هیوا برای ما حکم پدر داره، هیچ وقت از اون ناراحت نمیشیم. واني بري أم همو بياوي ليه ما همو تانا تانتو عيم ديشكك لبعض بينو إلا بيهم ديش كسر برن هاس ناكسم دي بخو أنا هيرش رولا رير نكو ترشياغ ولا بايك والله رولا ميتويك الشتية باب تو باره هم بناچي رابيري من بخوشي ناجم من لبر قلتي ناجم لبر عين ليو باش كون بيبي بالدكتور اللي تو خدمتي مخلقنك بيتك الله يرازقي دكتور ضروري بوملاته من حزكم اشتيك بتوبلن نبي خسخاني ليه بتواني خلق شعر سربكا خوزقا من برده ليه شعر سيك مام كرده بله والله دوينه شو حتى بره بيان قرياو چی میگن؟ چی گفتن؟ الله بيسون هاو كيه؟ بيسون the people بابي سفرة حاضرين على كيف قالك الله لا تجورو هاتو شي شايكي هنا أمي بوبا متقرحت ما برنجي بيتك لا داس خوشتر أمي بوبا بس باريا السفر كمان قواك خلق راستي وت خلق مني عندي جن من عليك من أفرانم لتشوفه إيش تصير من باكم لاهيبا باكي شرم لخيوني باوك ناقي كان بينا والشرف وكرامتي تو أخيوني رشدي يا شرف من هذاك بام دستك أنا ملينا سبكة هاي بابا أنا بقولك سبكة آروم باش چیکار میکنی؟ برو بیرون خیلی خوب میزنمت ها میزنمت باش این با كاكي هيوا جنب بصاقبهم تخوانا مدروا الروم درو بس زين شلون الروم يا اخي خون دادره من جارهم مو حاجه مو تابجه ما باريا جن من عليكم كسقني برسيافك بس بزانا من جاسوس ميم
وقتی داستان را شنیدم با خودم گفتم حتما داوود برادر شماست که اینطور پیدا کردن استخوانش مهم است. تقصیر من بود که شهید شد. چطور؟ داوود! بیا بیرون! ولش کن رضا گوش کن به حرف من گوش کن رضا یه خواهشی هست بزن گفتم بزن رضا بزن الان منفجر میشه بزن رضا بزن اگر بتوانی عنوان دقیقی از او به من بدهی بود پیدا میکنم. چطوری؟ چند نفر دوستم کارشون همینه، یعنی میگردن پلاک و استخوان‌های سربازهای ایرانی را در این مناطق پاکسازی نشده کاوش میکنن و در مرز به ایرانی ها هر چقدر بخوان بهشون میدم. پول لازم نیه، تو دیگر مثل برادر منی. باشه الان از هیوا میگیرم، اون دقیق میدونه. هیوا نباید به هیچ جور این موضوع را بدانم، حتی نبه بداند من با این آدم ها اصلا ارتباط دارم. چرا؟ بین ما کرده ها این شغل بیشرفیه. این که استخوان بفروشیم بد هست، خیلی بد هست. خب از یوسف میپرسم، اونم اونجا رو بلده، الانم رفته موقعیت منطقه رو چک کنه. پیدا میکنم. قرصی كيف مستبره صدقك يتعامل بزعلم شي لدوتها كل دفافك هسه بربو البيتا خوبنا هيري يعني تو أبي بجري أو رولا أقل من توكيل شي أقل تو أبي غير أو كنت بواك يعني ترتاش وكفاة يبقى دبر روحك دبر روحك ليلى طمنتي ليلى؟ لازم مشكلة توشي تيونا بذا كم خوشه با یک جر سیرم که هیوا این باید خیلی شاعر بزرگی باشه که شعرش به 2 زبان ترجمه شده. خوابی هیوا؟ تو جنازش
پس دست خالی بر نگرد. تو جنازش کجا میری؟ میدانی چقدر خطر داره؟ این وقت شب؟ مگر قرار نبود وزیر نبود گم کنم؟ قرار بود یا نبود؟ همش صدای داوود رو میشنوم، همش صداش تو سرمه. باید یک انتقاد بیاری. بگذار یوسف برگرده، نشانی چیزی میاره. من قول دادم بهت، قول دادم که کمک کنم. تكسب أنا واقفكم بنا تبنوا لي Baba kan bilmeyene. Bilmeyene. آتیبا اجازه هستی عکس بگیرم؟ او جرانه بینه رولا کجا؟ اینجا نگاه کن دیبا. آها حالا یه لبخندم بزنی اشکال نداره. دیگه باو این انش بینه بینه ها یوسف خبری تازه چه خبر؟ هر وەکو پێشبینیم کرد ناوچەکە هەمووی بەحسەکان دەستیان بەسەرا گرتووە به فارسی بگو منم بفهمم. منطقه کاملا به دستی بحثی است و هنوز کاملا پاکسازی نشده ڕاستە نەمەوێرە زیاتر چمە پێشەوە بەڵام من ئەمیر شتێکی کە بڵێم ئەزانی چییە؟ ئەو شوێنەی کە هێرشی شیلەکە دۆزیمەوە. چی میگه ایگو؟ باشی تر میره خو مرا میو برام دکاگیوا وەرەوە سەر خۆ باش ئاگا لە خۆ بێ نه خمنه به تو لگر رسای بر خمنه به باش باشه یه اتفاقی نیفته برات کجا نه دەبا بین با ئێمەش بینە نه برو راحت باشی مطمئنم هیچ نمیشه بیا آقا یوسف مثل قضیه این سگا چیه من هی میبینم میبرنشون این ور اون ور؟ بیا تا بهت بگم اگر از این موضوع استفاده میکنی بهترین گزارش میشه که تا الان ندیشته. میشه آدرس دقیق اون منطقه رو به من بدی؟ میخوای خودت بری؟ نه فقط میخوام بدونم کجاست. بیا این هم آدرس دقیق داوود. ميمة أخيرا من يدوزيهم أبيني همو لقمة لقم أويش منه سيكا من بشتر آسين قربم اسقانه بشر افرشون اما خطای من نیه
نیستم. اگرم کشی رام کش. ئێوارە حەفڵەی خوشەکەتە ئەزایی شتە وەختی قسان شتەکانە کۆبکەرەوە باوەڕێن کۆیان کەرەوە ئەم جارە پارە بەرنادێت ئەخیر جارە کاکە هیوا هێرش نەبینیوە بۆ نهاتۆتەوە ئێستا دەرەکەیە آخر سبیلەکانم بۆ ئێنە وەرە باش ڕاگرە بێزە دانیشم باوکە دانیش هیوە ئەو گورانێمان بۆ بڵێەوە هەموو جارێ خوافریکا باوکی بۆێوتە دەبوو ناتوانین لە بەدڵی ئەو چەما لە بە قەبری باوکێ لێ لە بە خاتی بن دەبێ بەدێ ئەو شاوی بەدرە شاوی بەدرە هەڵەدێت لەیل و قەدرە لەیل و قەدرە یارم لێم دەگرێ نەزرە دەگرێ نەزرە ئەی نایاس ئەی نایاس ئەم شەو گریانە
یارم زور جوانا زور جوانا نازکایا نازکایا ئەوە چی ئەڵێ کەس خوشکی شووی نەکردو ئەم نەبێ واس لێ گۆرانەکانی خۆتان بڵێنەوە دەی بۆ دەی گرش کجاست؟ چرا نیومده؟ تو میدونی کجاست مگه نه؟ صبح تا رفتی دنبالش چه بلایی سرش آوردی؟ به زنش فکر نکردی؟ به بچهش فکر نکردی؟ من فکر کردم تو مردی چی کارش کردی؟ تو چی میدونی زندگی ما؟ من نبودم من رفتم دنبالش افسری مرد یارش مرد من نبودم بخوا الان کجاست؟ مسجد خوشم پیاو با مگری باش پیاو نگری باش خبر خاطری حفلی خوشی کنم باشه باش من بخوشی نچم من لبر گلچی نچم لبر عینیو
شتێکە پێڵم بەستۆزی پیاو بە جارە پێشەوە هەمێ بزانم پەیوەندی و لەگەڵ کەسەیە عاشقی تا عاشق نیت کاکە کەی وەختی ئەو قسانەیە با وەختێتی هەتێبی باوە بەمامێکی باش باوکێکی باش بۆ گوڵچین پێخەڵ کچێکی باش خۆش دەزانیتر بێ کەسە گوڵچینیش دەبێ بێ بە دکتۆر ئەوە خەوی هێرش بوو منیش پارەی هەموو سەفەرەکەتان بۆ تەرتیب بکەم ئەوە چییە و تاپۆیە؟ هەتەوێت چی بکەی ڕۆڵە؟ هەتەوێت خانەکە بفرۆشی؟ نازانم تۆ چۆن بیرەکەیتەوە. وەختێ دایک و باوکە مردن هەتی و نەکەوتن، بەڵام بەخوا بە فرۆشتنی ئەم خانووە هەتیوەکەون. تۆ باوکی من، ئەی چارەنووسی تۆ لەیلا، تۆ نەدەویست بیێنی؟ ئەمە مەکە مە، بە قوربان نەسیحەتی من وەربگرە. ئێمە پێویستیمان بە یەکە. ئەو تاپۆکێ بۆم هێنای جومعە کۆژان نییە بۆ پارەکەی وای لە حاڵە گەڵ هەڵی خەڵەتێنی ئەوم نایە گوڵەکەم دەست خۆش هەروەڵا چاک بوو بیا این هم آدرس داوود میخوای خودت بری؟ نه فقط میخوام بدونم کجا منطقه به دست بحث قرار بود مردم با هم برگردید و تو جنازه شو بر هم میرم پس دست خالی برنگرد
چیزی زیادی از استخوانه هاش نمونده بود. دوباره به دکارت شده. ما دیگه برادریم. این حرفا نزن. مشتوایی لەگەڵ ئێوە بین بۆ ئێران کاکە ئەمانەیە لەوێ بژینەوە دوای ئاوارەکە الله بينا بو بیمارستان بەکارانە گەشتوری باش عالزیش بکەین بە شما خۆیان ئیش چاک لە دەڕۆڵە بڕۆ باوکەکە درێنە هەموو خزم و کەسوکارمان لەوێ تۆ توانی هاوکاری ما بکەی لطفاً یه خورده عقب‌تر بزن. آها این عکس پسرمه. اینم پلاکشه. تو 5 وی بوده. میتونی برام پیداش کنی؟ دوباره میای آقا. یه چند لحظه صبر کن فرمانده کارت داره. باشی؟ یکم جارته؟ کدومشونه؟ همینجا بود. اونهاش رفت. عجیبه. این چندمین باره بدون اینکه پولی بگیره استخون شهدا رو میده و میره.